با عرض سلام خدمت همه دوستان عزیز، فرارسیدن سال 1384 هجری شمسی را به همه دوستان تبریک عرض می‌دارم و یک پارچه شعر در مورد بهار خدمت شما تقدیم می‌کنم. ای عزیزان ما گل و سنبل بهاری داشتیم، ای عزیزان ما گل و سنبل بهاری داشتیم، در ری سالنگ و خنجان گل بهاری داشتیم، لاله چون الوان بودی فرش اندر کوهسار، در شکر دره صفایی برقراری داشتیم، ارغوان بر کوه خواجه از زمرد فرش داشت، چون شکوفه زار غرقه و گلعذاری داشتیم، در شب مهتاب سیل باغ بالا موجی گل، چارده سبز زیبا مرغزاری داشتیم، بر کف لاله ترنم داشت شبنم اشکسان، فصل نوروز نیکو را روزگاری داشتیم، چلستون قصر پرگل در بهار و در خزان، باغ بابر شاه زیبا لاله‌زاری داشتیم، عده‌ای داشتن سفر سوی مزار شاه بلخ، عده‌ای سوی سمنک جشن و کاری داشتیم، سفره 7 سین منقوش بود زیب هر سرا، جشن دیغان و نهالشانی شعاری داشتیم، روزی نوروز هر طرف بود میله سیر و چمن، دید و بازدید عزیزان بر دیاری داشتیم، شهر کابل شور و غلغل داشت در کوه علی، جندبالای سخی جان در کناری داشتیم، لیک امروز گشت برباد ملک ما از جور و دهر، کی چنین خاک توده و مخروبه زاری داشتیم، گر بودی آباد وطن داشتیم قرار و آشیان، اندرین غربت کجا ما اعتباری داشتیم، ملت مظلوم پریشان است به هر ملک و دیار، کاش جایی جهل و ظلمت مرد کاری داشتیم، آتش افتد بر دیار دشمنان خاک ما، آتش افتد بر دیار دشمنان خاک ما، ورنه در غربت کجا ما روزگاری داشتیم، از خدا خواهیم صلح آتش اندر وطن، جای این جنگ و شرارت ننگ و آری داشتیم، ای عزیزان می کنم تجلیل نوروزی نیکو، چون که از آبا و اجداد ما بهاری داشتیم، چون که از آبا و اجداد ما بهاری داشتیم. هر روزتان نوروز.